هم یکم راجع به این بنده حقیر صحبت کنیم. من دلم تنگ شد. صداتون رو بشنوم. حالا شما با که به لحظات ملکوتی عروج رسیدی، اون وقت بیا که ما در واقع بتونیم صحبت‌های دیگری در موضوع بکنیم. وقتی که به فراغ آدم میرسی صحبتاش عرفانی میشه. الان من ممکنه مثلا دو تا فوشم بهت بدم چون الان تو مرحله نیستم، ولی من که ببینم دیگه رفتنی سعی میکنم هم بخشی از پاچه‌خواری رو انجام بدم، هم عرفانی باشم، هم معنوی باشم، هم ملکوتی باشم. الان مجبورم یه سری واقعیت‌های مشمئز کننده هم بگم که خوب نیستش، بعداً در آینده شما بهش توجه کنید و نگاه همین. آقای اوجانی، من دلم برای صدای شما هم تنگ میشه. کات نمی‌کنی؟ نه یه تخت می‌خوای بده؟ یه تک. صدای آسمون خراش داری؟ آسمون قرنبه. قرنبه. کرمانشاه ما میگیم آسمان قرنبه. شما میگین قرنبه؟ میگم بعضی طالقانی‌ها میگن آتش برق. وقتی رعد و برق. ما که دوره فرمانداری میگن. توی این شرایط هم میدونی که قارچای کوهی وقتی رعد و برق میزنه میاد بیرون. خیلی خوشمزه است. پس بفرمایید. یه توصیه بکنید به من. من در حدی نیستم میخوام توصیه بکنم. یه چیزی راجع به حسین شیرزادی بگو. آقای اوجانی الان میگه اما هر جا رفتی با سرعت مطمئنه بریم، با قانون احترام بذار، کارهای قانونی تو انجام بده. اطلاعات خودرویی تو بیشتر بود. آره. اگه ایندیکا داری میری اینجا اگه تونستی برو محصولات جنرال موتورز رو گردیدی و معروف. یه ویدیو برای شما بگیرم ازش. ویدیو بگیر، بفرست. موضوع جاسوسی نگیرن. نه اونجا باید آزاد داریم، مشکل نداره. تو همه اینجا این شکلی اگه هر جایی دوربینه آکی هست یا کجا میاد. آره. کادیلاک به خصوص خودروی مورد علاقه من. به جهت اطلاع تنها کادیلاکی که خارج از مرزهای ایالات متحده در کل دنیا، یعنی در زمانی که صنعت خودرو شکل گرفته و اینها تولید شده، کادیلاک مدل سیویل هست که تو ایران به نام کادیلاک ایران میشناختنش. از سال 1356 تا 61 تولید شد. حالا قطعات از دوران انقلاب به این ورش قطعاتی بودش که از قبل داشتن. ولی وقتی رابطه ایران و آمریکا به هم خورد و دیگه کلا با جنرال موتورز ما قطع رابطه کردیم، جنرال موتورز امریکا کادیلاک رو دیگه در هیچ کشوری به غیر از ایران تولید نکرد بعد از اون. و تنها تو محصولات جی ام تنها ماشینی هستش که تو خود مرزهای ایالات متحده تولید میشه. البته موضوع مهمش هم اینه، اون زمان هم که اینو تو ایران تولید کرد قیمتش میدونی چه؟ از سال 57 میفروخته؟ قیمتشو بابا 350 میلیون تومان، 350,000 تومان، 350,000 تومان و خیلی بود. متوجهی؟ یعنی کار هر کسی هم نبود خریدن اون کادیلاک. مثلا بیوک 110,000 تومان در صورتی که موتورش با کادیلاک یکیه ها، موتور 8 سیلندر، ولی خب آپشن‌ها و داستانا اون زمان مثلا همه چیز برقی و نمیدونم سیستم‌ها فوق العاده بود. ولی میخوام بگم همچه قیمتی بود، یعنی که هر کسی هم بتونه بخره. ولی خب بود دیگه. برای کادیلاک به غیر از آمریکا فقط تو ایران تولید شده و ولا غیر. دیگه هم جای دیگه تولید نشد.